جگرگونه شده زمانی اگر روزی پرهیزمندی تاپ در ارگانیسم می‌دانم روزی پرهیزمندی تاپ در ارگانیسم تاپ وزنش 1.5 کیلوگرم 1500 گرم یعنی 1.5 کیلو خب انا نکن عبارت هست از دو حصه لابوس مایور کلامی که در طرف راست است میگیم لابوس مایور و اینکه لازم کوچیکی چی میگیم حصه کلام حصه کلام برد و این طرفش باشد لابوس مینور یا چی میگیم خوب نه حصه بلند است حصه کلام شما ما میتونیم بگیم که حصه خود شد فهمیدن لابوس سینیسترا و یا میتونیم بگیم چی لابوس دکسترا سه راست میشن دکسترا به زمان توجیکی راست میشن خب به قسمتاش رو بکنه که پیش از آن که دیگر قسمتاش رو بکنیم سرابط در باره توپوگرافش رو بکنیم در باره یکم در باره چی؟ سکلتوپیش میگیم در زیر کمون قبرها هست مثل قبرها سکلتوپیش مایم میگیم در زیر کمون قبرها از سمت راست رو میگیره فهمیدن؟ و زبان روسی که میگیم که پریوری قدرابرنی اوبلاست میگیم فهمیدن؟ یعنی در اپیگاستریوم رو میگیره اگر خود دیگر بیان شد یعنی گالاتوپیاش اپیگاستریوم اپیگاستریوم رو گیرده سکلتوپیاش نسبت به سکلت همون نسبت به قبرها کار میزنیم سکلتوپیا کجا گیرده پراوی پدیومن اوبلاست میگیم رژیو هیپوکوندریکا دکسترا این هفت که بعد ترجمه میشه اپیگاستریوم سکلتوپیاش باشد نوعی زیر طبقه سمت راست یعنی رادیو هیپوکوندریکا چی؟ دکسترا تمام رادیو هیپوکوندریکا دکسترا خب رادیو هیپوکوندریکا دکسترا مبادا اگر ترجمهش اگر دقیق باشد بگیم که و زبان توجیهش که اسمش شد نوحیه زیر قبرغوی نوحیه زیر قبرغوی سمت راست سینتوپیاش سینتوپیا در کجا جایگیر است سینتوپیا این وظیفه همسایه میشود فهمیدن سینتوپیاش وظیفه همسایه میشود یعنی نسبت به کدام وظیفه چه جایگیر است از باواش چه جایگیره دیافراگما جایگیره
از باش دیافراگم رو میگیره میگیم که از سمت چپش در زیر حصه چپ ببین که چی جای گیره؟ گرده میده گاز کرده خب با از تکش چی جای گیره؟ روده 12 انگشته فهمیده؟ روده 12 انگشته جای گیره در اونجا ایز روده 12 انگشته در زیرش معلومه ایمپرسیو دو دیگر هست میگیم شد فهمیده؟ دو دیگران و باز از تکش معلومه چه؟ اسپورت وزیکا فیلر جای گیره وزیکا چی؟ فیلر یعنی این میشه میده روده این پولی میده بیاید چستش چستیش نه میده که یعنی آخرش کم بالای چیش به کردیان چستش رو جای گیره کردیان چستش رو نزدیک جای گیره دیست خب روده 12 چی؟ روده 12 انگشته وزیکا فیلر میشه چی؟ وزیکا فیلر الخدام خب و باز در سمت قفاش فهمیدم در سمت قفای حصه چپ یعنی که سطح پایینی حصه چپ جایگیره چی؟ گرده راست گرده راست کی را ما میگیم؟ گرده راست رین دکسترا گرده راست خب اصلا این نیست پاکت هسته هم سرحجی دورد نه نکن ما گفتیم حصه کلان و حصه خود دارد و باز دو سطح دارد باشه یعنی چی؟ فاتس دیافراگما که این چی شد؟ سطح ها سطح ها این که چی؟ فاتس خب دو سطح دارم میگیم یکم سطح بالایی این که سطح دیافراگمایی این رو میگیم چی؟ فاتس دیافراگماتیکه فاتس دیافراگماتیکه فهمیدم دیم سطحش که سطح ویسرالیس هست و با عضوهای داخلی نگران شده است اون سطح شما میگیم فاتس ویسرالیس فاتس چی؟ ویسرالیس ویسرالیس بچه ترجمه شد داخلی فهمیدم؟ برای به داخل نگران شد و سمت داخلی نگران شده دیگه جگر نیست چرا؟ نفرمید اگر همین جگر باشه ده سطح دارد یکم سطح دیافراگمایی دیم سطح پایینی سطح دیافراگمایی شه فاسس دیافراگماتی که میگیم هموار و برجسته یعنی هموار یک اون چپرچال نداره و برجسته یعنی که این شکل تیپچه مانده خب سطح پایینیش باشه میگیم چه ایزی عضوهای داخلی در سطح پایینیش مونده یکی رو دلیل میگیم یکی ایمپرسیو رو دارد میگیم فهمیدن؟ خب دو سطح داشته دو حصه داشته نه نکنم پیوندکاش با کدام پیوندک وقتی که از بیرون میبینیم با البته در اینجا میبینیم که چهار هسته پیوندک ها فهمیدن؟ پیوندکاش چند کردن؟ به دو قسم تقسیم میشه پیوندک های بودن نه؟ خصوصی و عمومی فهمیدن؟ یکی خصوصی و چی؟ ایلاوادی پیوندک های خصوصی پیوندک های خصوصی جگر لیگامنتوم چی؟ لیگامنتوم تریانگولاریس پیوندکی سکونده شکل میشه فهمیدن؟ در چه پس میشه صدا؟ تریانگولاریس دکسترا و سینسترا میشه در کجا پس میشه میگم؟ پیوندکی سکونده بازه بگیم پیوندکی سکونده چی؟ راست پیوندکی لیگامنتوم تریانگولاریس چی؟ دکسترا بازی با همش نکنیم خب پیوندکی سکونده سمت چپ هسته رو این رو میگیم لیگامنتوم
لیگامنتوم تریانگولاریس چی؟ سینیستر. ترجمهش میشه پیوندکی سیکل شک در چپ. سیکل شکلی شک. فهمیدن؟ خب خب در مبین داره لیگامنت فالسیفور و در مبینش هست لیگامنتوم خدا بشه لیگامنتوم کاروناریوم. لیگامنتوم کاروناریوم ترجمه میشد با شو جیگر رو بودی پیوندکی افسری. افسری یعنی که پیوندکی تود شکل ترجمه میشد. فهمیدن؟ تمام؟ فهمیدم. بله؟ فهمیدم. خب دیگر پیوندکش این پیوندکی سکندری پیوندکی اویزون کننده جیگره. من همین پیوندکی این هم میگیم چی؟ لیگامنتوم لیگامنتوم فالسیفورمیس. فهمیدن؟ نشاد چی؟ پیوندکی پیوندکی اویزون کننده و دیگه داره و یک پیوندکی دیگر هست ترسه دوران پیوندکی چی؟ لوز شکل. این که پیوندکی داره شکل میگیم شه لیگامنتوم ترس. ترجمه شد پیوندکی چی؟ پیوندکی لوز شکل. تمام؟ چند تا پیوندک داشته درمون دیده میگویم. یکم لیگامنتوم تریانگولاریس دکسترا پیوندکی سیکل سمتی راست. جگر پیوست میکند به دیوارهای جانبی شکم. فهمیدن؟ ریسپت گرفتن چه جگر رسمشن شکله و جگر پیوست میکند به دیوارهای چی جانبی شکم. تمام؟ تا قسمت خفه قسمان میگذارد فهمیدش. خب لیگامنتوم کاروناریوم هست بعد موقع. پیوندکی تود شکل میگیم که پیوندکی افسری میگیم چه که نمیشه. جگر پیوست میکند به دیوارهای قفای شکم. چه از منطقهش میگم که در قفا جای گیرن. قفا تر جای گیره بود. در دیوارهای قفای شکم و قسمت دیافراگم بود. و پیوندکی که جگر پر را به دیافراگم آویزون میکند این لیگامنتوم چه؟ فالسیفورمیس. یعنی که لیگامنتوم سوسپنسوری رو میگیم برای دیگر پیوندکی چی؟ آویزون کننده. تمام؟ این می پیوندک جگر را به کجا آویزون میکنند میگیم؟ جگر به دیافراگم آویزون میکنند. و سیم پیوندک این پیوندکی چی؟ سکندری سمتی چپ. جگر به دیوارهای قفای شکم اینشان میچسبونند. فهمیدن؟ کدام حصهش به دیوارهای قفا میچسبونند بود اگر حصه خردش میگیم لوبوس مینورا. فهمیدن؟ خب و پنجم پیوندک این لیگامنتوم ترس هست. این که دوله های بعدی پیوندک دوست شکلی گفتن ها؟ دوله های بعدی نه دوله های با هم دیگر پیوست میکنه این لیگامنتوم کاروناریوم هست. فهمیدن؟ میگم هم چی میکنن؟ هم دوله های اصلی دیگر جدا میکنن معلوم میکنن دوله چپ و راست و هم جگر آویزون میکنن. لیگامنتوم ترس باشد این جگر به دیوارهای پیش شکم نفترش به نوع آویزون میکنن. ما این گفتم نمیده در بورش که در دوره پریناتالی یعنی که کودک تولد نشده خون از کجا میگیره؟ از پلاتنس میگیره. پلاتنس باشد که نوف آمده در نوف که بند آمده در نوف کودک چسبیدگی. فهمیدن؟ رگ ها هستند. وقتی که نوف کودک انا باید درش دوام رگ ها درون کودک برآمده تا جگرش میرآمده. فهمیدن؟ آسان کارکنان هستند. خیلی کتاباتی نیست. چه کارکنان هستند؟ تا جگر کودک میرآمده جگر در فیلترش بعد تقسیم میشه. فرصت رگ رفت که وقتی که نوف بریدن دیگه خون نمیاد. این هم دیگر با ما لازم نیست. اما گردش خصوصی کودک گردش خون خصوصی کودک زده میشه. این ارتری هست. یعنی در متن مادر بودنش همین لیگامنتوم ترس اش چه ارتری هست و مسترس خوش میشند و تبدیل میگوید به چی؟ به پیوندک. تمام؟ خب باز دارد پیوندک های چی؟ ایلواگی. فهمیدن؟ پیوندک های ایلواگی دارد چند تا پیوندک هست؟ 3 تا.
سه پیوندک الهی دارد. یکی سه پیوندکی که جگر و عضوهای همسایه‌اش پیوست میکنند. کدام پیوندک؟ یکمش لیگامنتوم هپاتوگاستریکه. پیوندکی معده و جگر ترجمه میشه. انتا پیوندک معده و جگر. این پیوندک جگر را به معده پیوست میکنه. فهمیدی؟ دوم پیوندکش لیگامنتوم هپاتودودینالیس است. ترجمهش میشه پیوندکی جگر و چی؟ روزی 12 روزی 12 بیشتر. فهمیدن؟ و سیم پیوندک باشه. سیم پیوندک باشه. کدامه؟ هپاتورونالیس. لیگامنتوم هپاتوچی رینالیس. فهمیدن؟ لیگامنتوم هپاتورینالیس ترجمه میشه پیوندکی چی؟ جگر و گردن. گردن. اما یعنی سه پیوندکی چی داشته با الهی داشته که جگر و عضوهای همسایه‌اش پیوست میکنه. فرق این پیوندک از این پیوندک به چی دیگر؟ میگه اینها پیوندک‌های هستند که جگر به دیوارهای شکم پیوست میکنند. به یگان ارگان نه، اما عضوهای همسایه‌اش نه. این پیوندک‌ها شد به جگر و عضوهای همسایه پیوست میکنند. تمام؟ ساعت چند شد؟ 6:15. از 13 بود دیگه ما داشتیم. تا اینجا تمام شد؟ تمام شد؟ خب هر شرکت کردستم توجیهیش هم نریسم شتابه ترجمهش آسان شد. یعنی جگر ده حصه داشته سری کلمه خوب من تمام جگر ده سطح داشته سطحی بالوی سطحی پایینی. خب جگر دو گروه پیوندک داشته پیوندک خصوصی و الهی. خب جگر بود چی دارد؟ جگر از بالاش بود کپسولا دارد. یعنی از بالای این جگر چی پوشون بگه؟ جگر کپسول جگر پوشون بگه که این کپسول ما میگیم کپسول گپاتیکا. یعنی که بنای آفترش گلیسون روی کپسول میگه. اما فهمیدن؟ این کپسول از جگر اکسون جدا کرده میشه. یعنی پروس یک کم در اندک حرکت کردیم میتونید کپسول را از بالای جگر جدا کنید. اما خب افسوس که ما بولیم مالکین جگر نیست. باید درست بود؟ ایمپرسیو هست. این یکچند فشارها هستند. فشاری عضوهایی که در بالای جگر هست. میگم که جگر در بالای ما جایگیر میشه. حسابی که در بالای ما تکه کرده جایگیر میشه. عضوهای اون عضوها در قید جگر میمونند. بخصوص کدام عضوها هستند. میگه در سمت چپش در حصه چپش ایمپرسیو گاستریک هست. یعنی ایمپرسیو ونتریکولاریس میگیم. ژلودچنی давление میگیم. یکی ایزی معدوی میگیم. و частіше در اینجاش باشه در نوگی لوبوس مینورش ایمپرسیو ایزوفاگیالیس هم هست. خشکو اگر ارتباطی میبینید. خب بعد یعنی قسمت های موبایلیش ایمپرسیو دودینالیس هست. ایمپرسیو وزیکالیس هست. ایمپرسیو کالوینا اینفریور هست. ایزی وینالی هست. و ایسان که قفولش در
حسه کلام باشد ایمپرسیو رنالیس و بعد ایمپرسیو گلاندولا سوپررنالیس همینا Glandular چی است؟ گلاندولا سوپررنالیس ایزی گورده و ایزی قبیل گورده همینا خب انا نکن خب جگر به خودش چی داره؟ جگر به خودش داره دروازه جگر میگیم خیلون نشد چی؟ دروازه داره جگر تمام؟ خیلون دفاعی که میگیم دروازهش انا که اینجا تصویر میبینیم که از دروازه جگر چی میداره و چی میداره فهمیدن؟ چیزهایی که میداره میگیم بچه‌ها اعتبار کنید چیزهایی که میداره این یکم دوم سوم هر چیزی که میداره این میخواد شما کنید کدام چیزها میداره سرخشه چی میکنیم arteria hepatica میگیم arteria hepatica propria arteria خصوصی جگر arteria hepatica propria arteria خصوصی جگر vena propria vena دروازه‌بی ورم vena میگیم تمام خب اینش میشه چی وزن لیمفاتیکه رگ‌های لیمفاوی تمام سه چیز از دلایل جگر می‌درونه. خب این چه مجرای جگر همین مجرا چیه سومانا میکنم همین تفاصیل میشه اول تفاصیل میشه همیشه میبرد تمام یکی مثال یکم جایی برام میاد که اون بشکه ها هست یکی من این مجرای همین جایی که اون میبرد همین جمره کرد اصلا طرفش پرده همین درونش مجرای این جگره مقصد یک بیم شلنگ بولین هم که بیز برامدگی همین رو مجرا میگیم جایی میبرامدگی تمام یکی پیشابدان هسته مجراش همون نه پیشاب برای همون کتمی برای میره خب یعنی کدام چیز ها میدرامده ارتریا میدرامده وینا میدرامده رگ‌های لیمفاوی میدرامده و مجرای جگر میدرامده خب اون بعد جگر گفتیم وینا پورتین میدارد با اینجا سه تا وینا هپاتیک شده میبرد نه که از دروازه‌اش نمیبرد بعضی آدم‌ها همین چیزا کوتاه میکنن من خیشورا میکنند این خیشورا میکنن سه تا وینا جگر هست هر سه وینا هپاتیک میگیم رفته به وینا کاوا اینفریور با پوش میشه میبرن میرد بعضی آدم میگن هم وینا میدارد هم وینا میبرن نه وینا از اینجا میدارد دیگه جا میبرد تمام بعد عصب میدارد اون گفتگی سوال عصب هم میدارد لیکن عصب تا همه جگر نمیدارد فقط کپسول جگر این واسه میکند از همه حساب جگر ما درد احساس نمیکند تمام کپسول لیکن اگر ورم کند و کپسول را پخش کند از درون کپسول ترنگ شده ما درد احساس میکنیم تمام هم از حساب سیستم عصبی وگیتاتیوی نرو میشه هم از حساب بافت‌های گردنی پلکسوس سرویکالیس هست در نزالای خندگی ده هم از حساب انامون اینروات میشه مبادا هنگامی استخوان‌دراز گردن باشد اگر جگر درد کردنش ممکن فهمیدن استخوان‌دراز گردن باشد اگر جگر درد کردنش ممکن گریژ ناحیه گردن باشد اگر جگر درد کردنش ممکن دل هم درد کردنش ممکن چون گوجه بیتفای میرد که پی هست مینیمونی که منابمش پلیبرا پریکارد و پریتونیوم اینروات میکنه و بعد یک دیگر همون تمام اینجا چی فهمیدید؟ یک مساو هسته او تو همینجا؟ من اکالی بود پرنخی می جگر میکنم فهمیدن؟